خوش اومدید به یه پارت دیگه. میخوایم یه متن بنویسیم و بادش کنیم. با من تا ادامه ویدیو همراه باشید. من شیفت A رو میزنم و تکست رو میزنم اینجا و تب رو میزنم، وارد ادیت مود میشم و اینجا حالا میتونم هر اسمی، حالا یا اسم خودم رو بزنم یا هر چیز دیگه ای. از اینجا من وارد تنظیمات بچه‌ها این میبینید اینجا لوگوی مربوط به تکست هستش. از قسمت فونت اینجا میتونم فونتش رو تغییر بدم. روی این پوشه میزنم، مثلا میتونم حالا هر فونتی اینجا شما میتونید بهش بدید. من روی این میزنم. بعد یه خورده کلمات به هم نزدیک هستش. خب پس من میام پایین. از قسمت کاراکتر اسپیسینگ این رو من میذارم روی 1.5. فکر کنم 1.5 تا 2 اوکی باشه. آره، چون اینو میخوایم باد بدیم حجمش زیاد میشه. خب من راست کلیک میکنم اینجا، از قسمت کانورت تو روی مش میزنم. دیگه وقتی ما تبدیلش بکنیم به مش دیگه نمیتونیم ادیتش کنیم دیگه، اسمش رو عوض کنیم. خب به این نکته توجه کنید. ادیت مود رو میزنم و A رو میزنم کلش انتخاب شه. E رو میزنم یه خورده به سمت بالا اکسترودش میکنم. روی کوچولو هم بزرگش کنم که ببینم خیلی ریز شد. خب از قسمت مودیفایر ها اینجا من بهش ریمش میدم و از قسمت وکسل سایز این رو به 9000 این مقدار رو بهش وارد میکنم. اینا حتما من اپلایش رو میذارم اینجا و از این قسمت من وارد اسکال بود میشم، میام پایین اینجا و این کلاد فیلتر رو من میزنم و از اینجا هم که روی این فلت باد باشه. این فلت هم یعنی باد کردم. خب من کلیک میکنم و میکشم تا جایی که باد میشه. البته خیلی باد شد، کنترل زد میزنم یه ذره من بادش میکنم. این فکر کنم اوکی باشه. دوباره برمیگردم به آبجکت مود. یه شید اسموت رو هم بهش میدم اینجا. یه متریال هم بهش میدم و از همینجا دیگه متالیکش رو یه خورده میبرم بالا، رافتش رو کم میکنم. بذارید من وارد رندر بشم اینجا و از اینجا یه HDRI هم بهش بدم. الان رنگش خب سفیده، میتونم حالا یه همچین رنگی هم بهش بدم و خب خیلی راحت ما میتونیم یه تکست بنویسیم و به این زیبایی هم بادش کنیم. اگه از اینجور آموزش رو دوست دارید به کانالم سر بزنید، کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و در قسمت کامنت نظراتتون رو بنویسید. من میخونم. سوالی داشتید بپرسید، من پاسخ میدم. تا یه ویدیو دیگه میبینم.